سلام دوستان، من حامد کریمی هستم از دلزار آکادمی. با من همراه باشید با بخش اول شیدر متال در نرم افزار بلندر. خب مثل همیشه با یه شیدر پرینسیپل BSDF شروع میکنم. کافیه که متالیک رو روی یک قرار بدم، رافنس رو کمی کم کنم تا یک شیدر متال ساده داشته باشم. اما برای اینکه بتونم رفتار شیدرم رو به متال در واقعیت نزدیک کنم، باید چند تا کار انجام بدم. یکی توی بس رنگ سطح، یکی هم توی مؤلفه رافنس. برای این کار از یک نود میکس کالر استفاده میکنم، به بیس کالر اساینش میکنم و یه رنگی مثلا مثل رنگ مسی رنگ رو بهش میدم. یکم تیرهش میکنم و همین رنگ رو کپی میکنم. حالا بهتون میگم که چطوری رنگ ها رو دقیقش رو به دست بیارید و البته توی اینترنت اگر سرچ کنید به راحتی میتونید RGB فلز های مختلف رو مثل مس یا طلا یا سیلور به دست بیارید. رنگ اولم رو از اینجا کپی میکنم، تو قسمت بالایی پیست میکنم، ساتوریشن رو کم کم میکنم و ولیو رو افزایش میدم. بین این دو رنگ مؤلفه فاکتور برای من داره رنگم رو انتخاب میکنه. اگر 0 باشه رنگ در واقع پارامتر بالایی، اگر 1 باشه مؤلفه پایینی. اما حالا من یکم دیساتوره بکنم رنگ پایینیم رو، ولی برای ما اینجا دوباره لایر ویت انتخاب میکنه، مثل شیدر شیشه‌ای که با هم دربارش صحبت کردیم. و یک نود RGB کرو در واقع رفتار این پارامتر فیسینگ من رو به فیزیک نزدیکتر میکنه. یه چیزی شبیه به این نمودار رو ما لازم داریم. خب این از بخش اول کارم. یکم دور میکنم که برای بقیه نوت‌ها فضا ایجاد کنم. حالا میریم وارد ایجاد ورییشن در سطح رنگ میشیم، یا دیسکالریشن هم بهش میگن. من یه دونه در واقع از همین کپی میکنم با شیفتی و روی حالت آورلی قرارش میدم. یکی دیگه دوباره از همین کپی میکنم و به پارامتر B اساین میکنم. رنگ بالا رو یک رنگ بنفش بسیار روشن و رنگ پایین رو یک رنگ زرد مایل به سبز بسیار روشن، در واقع بسیار دیسچوره. بس روشنی منظورم ولیو نیست. ولیو هر چقدر نزدیک به نیم باشه باعث میشه که بعداً رنگ من دچار تیرگی نشه، چون اینجا آورلی داره میشه. بین این دو در واقع توی این نود میکس کالرم اینو دوباره روی میکس قرار میدم و باید به پارامتر فاکتورم یک تکسچری شبیه گرانج یا نویز اساین کنم. یه دونه نویز تکسچر اضافه میکنم. فاکتور رو به پارامتر فاکتور اساین میکنم. برای اینکه نویز رو ببینم فاکتور رو مستقیما بس میکنم به سرفیس که ببینم چی دارم. یکم دیتیل و رافنس رو اگر زیاد کنید، چون کنتراست کاهش پیدا میکنه، درست بین رنگ ها انتخاب نمیکنه و در واقع رنگ ها در هم حل میشن و ما جزئیات رو نمیبینید. پس سعی کنید رافنس رو خیلی زیاد نکنید. خیلی کم هم دیستورشن اضافه میکنم و دوباره شیدرم رو ببینم.
الان در کاری که دارم میکنم اینه که کنتراست رنگی سطح رو افزایش میدم. ببینید الان یه سری لکه های رنگی روی سطحم پدید اومد. خب ما این حجمش رو نمیخوایم. یه عددی بین نزدیک به 33 یک سوم برای ما کافیه. من اگر که خاموش روشن کنم این نود رو، اختلافش رو میبینید. اما کمی هم کنتراست کلی سطح رو میخوام افزایش بدم. برای این کار از یک تکسچر گرانج که قبلا تو پروژه اضافهش کردم و شما اینجا میتونید ببینیدش داره استفاده میکنم. شما از هر تکسچر گرانج دیگه میتونید استفاده کنید. من صرفا یه تکسچر گرانج به صورت رندوم انتخاب کردم، فقط برای من کافی بود که کنتراست تکسچر خیلی بالا نباشه. این تکسچر رو اضافه میکنم. اگر که ادون نودرنگر رو انیبل کرده باشید، در پروژهتون فعال کرده باشید، با شیفت و دابلیو و اد تکسچر ستاپ میتونید دوتا نود مربوط به یووی رو اضافه کنید و خود به خود به تکسچرتون متصل میشه. من اینجا یه دونه از نود آورلی هم با شیفتی کپی میکنم. کالر رو به پارامتر B وصل میکنم و رو همین حالت آورلی خیلی کم اضافهش میکنم. یک مقدار هم فکر میکنم سایزش رو اگر که بافت رو کوچیک‌تر کنیم بهتر شه. بله کافیه. اما میرم سراغ رافنسم. میتونم از همین تکسچر گرانجی که دارم استفاده کنم و پارامتر رافنسم رو از حالت یک دست بودن خارج کنم. چطور این کارو میکنم؟ یک ولیو اساین میکنم مستقیما به رافنس که عدد پایه رافنس من رو کنترل میکنه. مجددا 0. خود عدد پایه رو ضرب میکنم در یک ضریبی مثلا 1/10 و با خود عدد مجددا جمعش میکنم. و یک نود میکس اضافه میکنم که بین عدد پایه رافنسم و عددی که باهاش جمع کردم که برابر با 1/10 خودش، یعنی الان مثلا من اگر که اینجا 1/10 قرار بدم، این 1/10 میاد ضرب در 1/10 دیگه میشه به علاوه خودش میشه، یعنی میشه 1/1. الان این نود میکس بین 1 و 1/1 برای من انتخاب میکنه اگر که متصلش کنم به پارامتر رافنس. ببینید رافنس هم خیلی کم داره تغییر میکنه. اما من میخوام فاکتور این نود میکس رو از گرانجم بگیرم. حالا اگر که با این ضریب کمی بازی کنم، میبینید که کنتراست رافنس هم رو میتونم کم و زیاد کنم. میتونستم مستقیما خود تکسچر گرانجم رو بیارم و در ولیوم آورلی کنم و یه نود کنتراست هم قبلش بدم، ولی خب ضرب و تقسیم به مراتب سبکتره. حالا ما الان شاید داریم روی یک شیدر کار میکنیم، ولی وقتی که با یه صحنه مواجه بشیم که چندین شیدر سنگین و تعداد آبجکت های زیاد و عمق تصویر زیاد داریم، اون موقع همین نودها توی در واقع سرعت رندر من تعیین کنندن. خب یکی دیگه از رفتارهای فلز رو میخوام اضافه کنم به شیدرم که این باعث میشه که شیدر طبیعی‌تر و باورپذیرتر بشه
و اون یک پدیده‌ای هست به اسم GGX. نرم افزار بلندر هنوز به شیدر پرینسیپل BSCFش اضافهش نکرده. تو فکر میکنم تو ساب سرفیس ببخشید تو اسپکولاری همچین چیزی اضافه کرده، ولی اون رفتار رو هنوز برای من، اون رفتاری که مطلوب منه رو تامین نمیکنه. من از پرینسیپل BSCF هم یک کپی میگیرم. عدد نتیجه رافنس رو با یه عدد خیلی کوچیکی مجدد جمع میکنم، مثلا مثل 1/10 و به رافنس دومم اساین میکنم. با شیفتی و راست کلیک میتونید یه دونه نود ریروت اضافه کنید که بیس کالرم هم از این میگیرم که بیس کالرشون یکی باشه. یک میکس شیدر اینجا قرار میدم، 2 تا شیدر رو وصل میکنم. نتیجه اینطور شده که یکی از شیدرها الان رافنس بیشتری داره، اما این پارامتر فاکتور رو دوباره با لایر ویت اگر که کنترل کنم میتونم به نرم افزارم بگم که هر جا که من مماس بودم رافنس کمتره و هر جا که عمود بودم رافنس بیشتره. تو سطح هایی که صیقل خوردن این اتفاق در GGX برعکس میشه. یک نود کرو هم اضافه میکنم مجددا و یک کروی شبیه به این اضافه میکنم. در واقع کروم رو به این صورت در میارم. الان اگر که نود میکس شیدر رو دیزیبل کنم تفاوتش رو میبینید. الان اتفاقی که افتاده من همزمان در یک سطح دارم 2 تا رافنس میبینم. یک رافنس اینه و ببینید هنوز با اینکه من رافنس رو 1 کردم هنوز دارم رفلکت بک‌گراندم رو به صورت کامل میبینم. به این رفتار میگن، به این پدیده میگن GGX. خب الان به نظر شیدر بیسیک من آماده است و من آمادم که وارد مرحله بعدی بشم که جزئیات رافنس، جزئیات سطح و اگر که سطحی از در واقع آبجکت من متال بود و بخشیش دارای ایمپرفکشن بود یا مثلا مثل خاک روی سطحی نشسته بود یا اینکه جایی زخمی شده بود یا اکسید شده بود یا سولفات شده بود یا هر چیزی که مثل این سطح آبجکت من رو داشت دچار تغییر میکرد رو به این اضافه کنم که توی قسمت بعدی خدمتتون توضیح میدم. ممنون که با من همراه بودید. خداحافظتون.